این بیلد شوالیه نامیرای مرگه، یکی از مرگترین ها، همه کارم هست. خیلی زود دشمنا رو گیج میکنه، دمیجش بالاست، از آرمورهای جدید DLC استفاده میکنه و از همه مهمتر اگه کامل بسازینش کارکترتون یه جورایی نامیرا میشه. بذارین اول یکم دربارش توضیح بدیم، چرا که بیلدمون از دو تا از محشرترین سلاحهای DLC استفاده میکنه. اولیش Great Sword of Solitude و دومیشم Black Steel Great Hammer. هر دوی این سلاح ها مخصوص دمیج زیاد و گیج کردن طراحی شدن، ولی هر کدوم از این سلاحات این دوتا کار رو به شیوه خودشون انجام میدن. واسه Great Swordمون اسکیل سالتری مون اسلش رو میندازیم روش، اسکیلی که یه موج نوری به سمت دشمن رو پرتاب میکنه و به نظرم توی کل بازی تکه. تنها سلاحیه که واسه انجام دمیج های جادویی ازتون استات فیس و اینتلیجنس نمیخواد، فقط استرنگز. اتکی که میتونیم در ادامش بزنیم هم میتونه خیلی ساده دشمنا رو بندازه رو زمین. و اما سلاح بعدیمونم گریت همره که اگه به استات هولی آغشتش کنین دمیجش کلی بیشتر میشه، واسه همین افینیتیشو گذاشتم روی سیکرد. ولی خب اسکیل بعدیش حتی بهترم هست، اسمش گارد کاونتره که مثل اتک منطقه‌ای ردگان میمونه، خیلی سریع دشمنا رو واسطون گیج میکنه. تم اصلی بیلدمون همینه. اگه اشاوار لاینز کلا و یا پریر فور استرایک رو باهاش ترکیب کنیم، حالا میتونیم هر کیو دلمون خواست سریع گیج کنیم. اگه میخواین بیلد پهلوون بزنین میتونین پریر فور استرایک رو انتخاب کنین. اینطوری با هر ضربه‌ای که میزنین کلی از خونتون بهتون برمیگرده، ولی از اون طرف دامنتون یکم محدودتره. ولی حالا بذارین ستاپ بیلد رو بررسی کنیم. من 60 تا واسه استرنگس و 40 تا هم واسه فیس در نظر گرفتم که بله یه چند تایی دیگه مونده بهش برسه، ولی کلن استات ها خوبن. فیسمون اونقدری هست که گریت همر رو تقویت کنه، چون گریت همر با بالا بردن فیس هم قدرتش بیشتر میشه. درجه فیسش روی 30ه به اضافه دمیج اضافی که با آغشته کردن سلاح به دمیج هولی میتونیم به دست بیاریم. ولی به استرنگس هم خیلی نیاز داریم، چرا که گریت سوردمون درجه استرنگسش روی آه. حالا میتونیم از هر دوی این سلاح ها بیشترین بهره رو ببریم. دمیج گریت همر رو اندازه گرفتم، البته باف ها، نوع دمیج و تالیسمنی که استفاده کرده بودم هم تاثیر داشتن. کلن با یک ضربه تونستم 1600 تا دمیج وارد کنم تقریبا. در اوایل DLC واقعا دمیج حیرت آوریه. واسه بقیه استات ها هم مثل قبل 60 تا واسه ویگر، 30 تا واسه اینجورنس، حد اکثر دیگه 35 تا اینجورنس، چون سلاحامون خیلی سنگینن. اگه بخواین از آرمور آف سالیتود که به بیلدمون میخورم استفاده کنین، بازم به اینجورنس بیشتری نیاز دارین، چون سومین شایدم چهارمین آرمور سنگین در کل بازی به حساب میاد. پویزتونو به 100 نزدیک میکنه، ولی یه 40 تای اینجورنس واسه استفاده ازش نیاز دارین. به نظرم 40 تا اینجورنس فعلا ارزششو نداره، بهتره از یه آرمور دیگه استفاده کنین. استات فیس رو ببرین بالا. در ضمن اگه تا اینجا یه ویدیو رو دوست داشتین، لایک کردنش بهم کمک بزرگی میکنین بچه‌ها. من اینجا از سیل هم استفاده کردم، فرنزی فلیم سیل، چون اصلا وزنی نداره و واسه تمامی لولا کار میکنه. حالا میتونم خودمو با فلیم گرانت می استرنگس و گلدن واو تقویت کنم که دمیجمو میبرن بالاتر و در برابر بعضی از دمیج هم مقاومم میکنن. و اما واسه تالیسمن ها باید بگم یه چند تایشونو از DLC قرار استفاده کنیم. یکی از بهتریناش به نظرم بلید آف مرسیه، تالیسمنی که بعد از هر کریتیکال هیت میاد اتکتونو تقویت میکنه. بیلدمونم که کلن بر پایه همین ساخته شده، فکر کنم 25% دمیجمو بیشتر کرد، شایدم 20% همین دورو برا. این تالیسمن رو میتونین دقیقاً بعد از وارد شدن به DLC در این خرابه ها پیدا کنین، در سمت راست جاده.
کافیه از ساختمون برین بالا تا در نهایت بتونین بهش وارد بشین، صندوقی که درش قرار داره رو باز کنین و تالیسمن رو دریافت کنین. تالیسمن بعدی هم یار قدیمی شارد آف الکساندره، چون داریم از یه سری اسکیل و اشاوار هم استفاده میکنیم که خیلی هم قوی هن. هولی اسکورپین چارم هم داریم، چون داریم از دمیج هولی استفاده میکنیم. و در نهایت هم کلا تالیسمن، چون داریم از یه سری جام پتک هم استفاده میکنیم. به تقویتش نیاز داریم کلن. همچنین میتونین از آرمور بلک فدر هم استفاده کنین تا بازم بهره بیشتری ازش ببرین. همینطور آمنی ماسک واسه یکم استرنگس اضافی. بقیه ی آیتما رو هرچی دوست داشتیم قرار بدیم بچه ها. اما بریم سراغ استراتژی بیلدمون که من دوست دارم اینجوری انجامش بدم. در مورد گریت همر به لطف گارد کاونترش میتونیم هر دشمنی که بهمون نزدیک میشه رو سر و نیست کنیم، مخصوصا اگه بخواد تن به تن با همون بجنگه. با نگه داشتن بلاک میتونین یک کاونتر اتک بهشون بزنین. بعد از اینکه بهتون ضربه زدن از اتک سنگین استفاده کنین تا دخل دشمنتون بیاد. دشمن گیج میشه معمولا. همچنین دمیج منطقه‌ایش هم خیلی خوبه. در واقع دارین دو بار به دشمنتون دمیج میدین با این کار. یه بار با کوبیدن چکش توی سرشون و یه بارم وقتی زمین منفجر میشه. در نهایت به دشمنتون کلی دمیج وارد میشه و گیج میشه. در مورد اتک های معمولیش هم داریم از اشاوار لاینز کلا استفاده میکنیم با نوع دمیج سیکرد. کلن لاینز کلا روی خیلی از بیلد جواب میده و این یکی هم مستثنا نیست. این به اضافه گارد کاونتر مساویه با گیج کردن احد و ناس. واسه گریت سورد هم از سالتری مون اسلش که اسکیل ویژشه استفاده میکنیم. چون سلاح با استت استرنگز قدرت میگیره به این معنیه که میتونیم با بیلدای استرنگز ترکیبش کنیم. ولی در این حال میتونیم از دمیج جادو هم استفاده کنیم به لطف اتک آغازین سلاحمون. این سلاحمونو به یکی از منحصر به فرد ترینا تبدیل میکنه. ولی این اتک بعدیشه که بی رقیبش میکنه، چون بعدش یه اتک سنگین میزنین که میتونه دشمن رو با زمین یکی کنه. یکی از بهترین اسکیلا مخصوصا واسه کم کردن فاصلتون با دشمن. هیچ کس هم تا جایی که من دیدم نمیتونه این اتکتون رو خراب کنه، مگر اینکه یه اتک خیلی خیلی سنگین باشه. در مورد سرعتشون هم به نظرم گریت همرمون اتکای آریکش یکم سریع ترن. حتی بعد از زدن ضربات سنگین کاراکترتون میتونه سریع ضربه بعدی رو وارد کنه و دشمنا رو سورپرایز کنه. همین کارو میتونین ادامه بدین تا دشمنتون خیلی ساده گیج بشه. ولی خب با شمشیرمونم میتونیم به دشمنا یورش ببریم، ولی من بیشتر واسه اسکیلشه که ازش استفاده میکنم. همچنین این شمشیر رو با یه بیلد فیس که 70 تا بهش داده بودم هم تست کردم. 25 تا استرنگز در حدی که کاراکترم بتونه ازش استفاده کنه. و حدس بزنین چی شد؟ دمیج کمتر نشد، اتفاقا انگار بیشترم شده. اگه خواستین میتونین این کارو هم بکنین. اینجوری دیگه لازم نیست استرنگزتون رو ببرین بالا. میتونین بلاسفمس بلید رو هم با بیلد فیستون ترکیب کنین، اشاوارش رو تقویت کنین و همچنان دمیج کوبندتون رو حفظ کنین. من با لاینز کلا ترکیبش کردم و با اینکه بیلد فیس بود ولی دمیجش حرف نداشت. DLC میتونه کلی از بیلدهای قبلیمون و واسمون از چیزی که هستنم قدرتمندتر کنه. ولی خب میتونین از پریر فول استرایک هم استفاده کنین که میتونه از لاینز کلا هم بهتر عمل کنه. اینطوری شانس زنده موندنتون هم بیشتر میشه. به ازای دمیج هولی که به دشمنو میدین کارکترتون هیل میشه. همونطور که میبینین میشه کل دمیجی که از دشمن میخورین و خیلی راحت هیل کرد. از هر کدوم دوست داشتین استفاده کنین، هم این هم لاینز کلا، هر دو معرکن. ولی یه سری سلاح محشر دیگه هم توی DLC وجود داره که میشه واسه اونا هم بیلدای خیلی خیلی قدرتمندی زد. اگه هنوز نگرفتینشون میتونین با دیدن ویدیوی قبلی این کارو انجام بدین بچه ها. توی ویدیو بعدی میبینمتون. فرول.